اهتمام شور کهنه انزوای ریاست دادگاه بینش و ایمان راست خاشکار دبیر کهنه پیر عیاش آغشته به جوهر جرم سادگی توی پیچ و خم دار موهای سرکش زندگی کبیر کلبه کوچیک پس کوچه های ختم به نفوذ توی سر قلب کبریا ندای راستین جدال سر خون کثیف روزگار روان نویس رازدار عاشق کشیدن روانه ها توی گره کور تناب دار زبون زمخت زیر زخم زبون تحمیل روح لجن واژه ها مغر میاد نشه کلام وقتی پرد میشه از بکاتیز دهن چاک زیر فشار حمله سربازان تتوک مثل صدای گریخته از شور کف محله غلاف زندگی توی سرور و جبر شر لش شرور غلاف توی پستوهای دنده های سینه یه قلب لم داده کش تا کش دوست داره پهنای میراث وجودش و نشه کلام رد خونش به جا مونده توی نخ تناب پوسیده ای که لبمو به هم میدوزه چشاشو میمال زبون خون جاری میشه از پلک مردمک گشاده روی خطای متاع قرش صدا جاش امن جوهر مغزت توی لوله خودکار مجبوره به بیان تلخی اصل جریان توی کشوی کمد توی انبار درش قفله کلید گم شدهش له میشه زیر پا توی خیابونای خاکی اجتماع به وجود بی وجود این مسیر اشتباه بیدار میشه یه نوزاد توی گهواره فقیر زاغ خرابه های شهر اختناق اسمش فقر فهم چاک جای ارتباط چال میشه توی خندق فساد فشار میده دیدم به چشام توی جزئیات حاشیونم هدفم کشیدن کلیات به چالش و دعوت خودم پشت میز محاکمه تصوراتم که میکشونه بیرون منو از این دنیای کثیف ساخته شده به دست افکار مدرن چرندیات تأجیر مادیاتی که سبقت گرفته از اصل بنیان وجود و احتیاج چرت ترس عقل حکم میکنه به ذرای بدون پروا منم که شناورم روی امواج حواسم نه حلقه به گوش حواس بدون پرده توی پناهگاه واژه ها جوهر جدالم کابوس سنگین خوابیده روی فرکانس زبون لالی که کلماتو میگیره به خودش پرت نمیکنه توی صورت زباله هایی که کف خیابون و سند زدن به اسم و راست قدمشونو میکشن به ایجاد سیل بحران و منم بتون صد جلو این اساس بی اساس